بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابوری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 912 که عبارت از جی آی بلیدینگ و کرونری آرتری دیزیز می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتوران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که این کیس عاجل و دلچسب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتوران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتوران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتوران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. تاریخچه و سبب مراجعه مریض بر ما حکایه میکنه که یک مریض مسن 77 ساله می باشه. مریض سابقه هایپرتنشن، ایفب و کرونری آرتری دیزیز می داشته باشه. همچنان نزد مریض 3 بار استنت پلیسمنت صورت گرفته می باشه. مریض نزد شما به امرجنسی رو میارن امرا با ازدیاد دردهای صدری طرف چپ از 5 روز به این طرف. قرار اکایی مریض دردهای صدری مریض امروز صبح در تشناب شدت کسب می کنه که امرا با سرچرخی هم می باشه. مریض از 3 نیتروگلیسرین استفاده میکنه و قسما بیبود هم میآوه. همچنان مریض از 1 هفته به این طرف از سیاه شدن مواد غایطه خود هم شاکی می باشه. مریض از کدام اعراض دیگر حکایه نمیکنه. از نقطه نظر پس سرجیکل هیستوری، استنت پلیسمنت 3 بار نزد مریض در سابقش گذاشته شده می باشه. استنت آخری که با کرونری آرتری دیزیز نزد مریض گذاشته شده می باشه تقریبا 6 ماه قبل می باشه. سوشال هیستوری انریمارکبل، ادویه که مریض در خانه استفاده میکنه شامل اسپرین، امدور، سمیواستاتین، ضرور داره مریض تقریبا 1 هفته قبل توقف داده می باشه و البته به مریض پلاوکس هم شروع می گردد. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص مسن و در مایلد دیسترس از خاطر دردهای صدری قرار می داشته باشه. جلد و همچنان منظمه های مریض خاصف می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن مریض تاکیکاردیا و همچنان حرکات قلبی مریض غیر منظم می باشه. مواد غایطه مریض سیاه رنگ و گوایک تست پازیتیو می باشه. در معاینات لابراتواری مریض در سی بی سی مریض یک گلوکوسیتوز 11000، انیمیا، هموگلوبین مریض 6.9 و هماتوکریتش 21.3 پایین می باشه. همچنان مریض یک ترومبوسایتوپینیا یعنی پلیتلیت کاونت مریض 128,000 پایین می باشه. تروپونین مریض 3.3 یعنی مثبت و همچنان پرو بی ان پی مریض 10,000 فوق العاده بلند می باشه. در سی ام پی بی یو ان و کراتین مریض بلند می باشه. چست اکسری مریض انریمارکبل بوده در تشخیص شما کمک نمی کنه. الکتروکاردیوگرام مریض ایفب و رپید ونتریکولار ریسپانس نشان میده. همچنان در لید 2، 3 و AVF یعنی انفیریور انتروسپتال استی دپریشن نشان میده که دلالت به سب اندوکاردیال انجوری می نماید. اسسمنت و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم مریض به تشخیص نانستی ام آی، اپر جی آی بلیدینگ، پوست هموراجیک انیمیا و اکیوت کدنی انجوری بستر می کنند. البته مریض در یونت سی سی یو بستر می گرده. همچنان نزد مریض پی پی آی شروع شده، 2 یونت بلاد ترانسفیوژن نزد مریض صورت می گیره. همچنان
انتی پلیتلیت در این وقت نزد مریض توقف داده میشه. همچنان نزد مریض اکوکاردیوگرام، جی آی و کاردیولوژی کانسلتیشن هم گرفته میشه. تیم جی آی مریض معاینه میکنه. توصیه از اونا هم امیست که نزد مریض پی پی آی وی فلوید ادامه پیدا کنه و همچنان مریض آماده اپا جی آی انداسکوپی میکنن. مریض NPO قرار میتن. همچنان دیپ ون ترومبوز پروفلاکسیس امرا با وینوداین بود نزد مریض صورت میگیره. برای دردهای صدری مریض نایتروگلیسرین پچ توصیه میگردد. عاقب ترانسفیوژن HNH یعنی هموگلوبین و هماتوکریت مریض تقریبا به 10 و هماتوکریت به 30 بلند میره. البته در این وقت مریض استیبلایز میگردد. اکوکاردیوگرام به صورت عاجل در امرجنسی روم نزد مریض صورت میگیره. اجکشن فرکشن در حدود 60%، مادریت میترال ریگارچ، پولمونری ارتری پریشر سیستالیکش در حدود 51 mm of mercury و مادریت ترایکوسپید ریگارجیتیشن هم نزد مریض در اکوکاردیوگرام دیده میشه. بعدها نزد مریض اپر انداسکوپی صورت میگیره و تشخیص دودونوم آلسر صورت میگیره. البته در این وقت نزد مریض اکتیو بلیدینگ دیده نمیشه. البته دکتر جوان ما شما سوال میکنند چون مریض اپر جی آی بلیدینگ و همچنان کرونری ارتری دیزیز و استنت تقریبا 6 ماه قبل نزد مریض گذاشته میشه، آیا نزد مریض اسپرین و پلاویکس دوباره شروع گردد و یا توقف داده شود؟ تعاقب ترانسفیوژن و بهتر شدن هماتوکریت و هموگلوبین نزد مریض اعراض و علائم مریض بهبود می‌یابد، یعنی دردهای صدری مریض برطرف شده و کاردیولوژی کانسلتیشن نزد مریض گرفته میشه. اونا توصیه میکنن که در این وقت مدیکال منیجمنت نزد مریض اپتیمایز گردد، یعنی مریض امرا با بیتا بلاکر، ایس اینهیبیتور، اسپرین و همچنان نایتروگلیسرین تداوی میکنن. البته در این وقت پلاویکس نزد مریض توقف داده میشه. نزد مریض پی پی آی کانتینیو میگرده. البته مریض به خانه رخصت میکنن و فالو اپ در کاردیولوژی و جی آی کلینیک 2 هفته بعد به مریض اپاینتمنت میدهند. مروارید هایی را که دکتر جوان ما درباره جی آی بلید و همچنان کرونری ارتری دیزیز برای ما جمع آوری کرده قرار ذیل می باشه. باب پوست هموراژیک انیمیا اپر جی آی بلیدینگ قرار ذیل می باشه. البته در این سلاید برای شما دیدونال آلسر و همچنان گستریک آلسر نشان می دهند. البته در این سلاید برای شما ایزوفیجیل و گستریک ورایسس نشان می دهند. البته در این سلاید برای شما مالری وایستیر نشان میتن. البته در اینجا برای شما ایزوفاجایتس، همچنان در اینجا دیدونایت و در اینجا واسکولر ابنورمالیتی یعنی انجیو دیسپلیژیا، بالاخره تومورها و اورتو انتریک فیشتولا را در این سلاید برای شما نشان میدهند. ها نشان میده که اسباب اکیوت اپر جی آی بلیدینگ در حدود 42.5% پپتیک آلسر، در حدود 25% ایزوفاجایتس، 15% ایروژن، 8.5% ورایسس، در حدود 3.5% مالری وایستیر، واسکولر و تومور در حدود 2.5% و بالاخره اورتو دیدونال فیشتولا در حدود کمتر از 1% واقعات تشکیل میدهد. عمده دیگر که باید به خاطر داشته باشین عبارت از مورتالتی و یا وفیات مریضایی که امرا با اپر جی آی بلیدینگ نزد شما مراجعه میکنه مربوط عمر مریضا هم می باشه. یعنی هر قدر که مریضا مسن‌تر باشه به مو اندازه وفیات مریضا بلند میره. همچنان وفیات اپر جی آی بلید بیشتر در خونریزی های ورایسس به درجه اول، به درجه دوم مربوط ایروژن و به درجه سوم مربوط پپتیک آلسر دیزیز می باشه.
مهم دیگه که از نقطه نظر وفیات در مریضای اپر جی آی بلیدینگ باید به خاطر داشته باشین مریضایی که خونریزیشان در داخل شفاخانه توقف می نماید وفیاتشان کمتر از 11% و مریضایی که در داخل شفاخانه هنوز هم خونریزی می داشته باشند وفیاتشان حتی 40% هم می رسه. سوال دکتر جوان ما درباره آنتی پلیتلت در نزد مریضایی که کرونری آرتری دیزیز می داشته باشند و استنت پلیسمنت نزد مریضا صورت گرفته می باشه باید که 2 آنتی پلیتلت نزد مریضا شروع گرده یعنی اسپرین و پلاوکس. اما باید به خاطر داشته باشین که مریض ما خونریزی شدید اپر جی آی بلیدینگ می داشته باشه. بناهن در نزد ازی مریضا ابتدا اردو آنتی پلیتلت قطع می گرده. مطالعات نشان میده که میدین تایم برای ساختن ترومبوسیس در ناحیه استنت در حدود 7 روز یعنی بدون آنتی پلیتلت برای ساختن ترومبوسیس تقریبا 7 روز ضرور می باشه. بناهن در ابتدا اردو آنتی پلیتلت استاپ می گرده. اگر نزد مریضا اسپرین شروع گرده این میدین تایم برای ساختن ترومبوسیس در ناحیه استنت با 122 روز بلند میره. بناهن مریضایی که ریسک برای ساختن ترومبوس و همچنان ریسک برای خونریزی می داشته باشند بعد از 3-4 روز استیبلایزیشن پیشن اسپرین در نزد مریضا دوباره شروع شده اما پلاوکس نزد مریضا مؤقتاً قطع می گرده. من همیشه سوال پیدا میشه که کدام مریضای اپر جی آی بلیدینگ ری بلیدینگ در نزدشان بیشتر صورت میگیره. ریسک ری بلیدینگ در مریضای اپر جی آی بلیدینگ قرار زائل می باشه. مریضایی که خونریزی شدید می داشته باشند در یک حالت شاک می باشند اشخاص مسن و همچنان اشخاصی که در داخل شفاخانه خونریزیشان ادامه پیدا می کنند. همچنان کوموربیدیتی و وریشیال بلیدینگ ریسک برای ری بلیدینگ در نزد مریضای اپر جی آی بلیدینگ می باشه. سیستم های اسکورینگ مختلف برای اپر جی آی بلیدینگ و یا ری بلیدینگ وجود داره. معمولا بیشتر روکال اسکورینگ که از سال 1996 به این طرف استفاده می گردد و همچنان بلچفورد اسکور که از سال 2000 به این طرف استفاده می گردد بیشتر در شفاخانه های امریکا از او استفاده می گردد. بلچفورد اسکورینگ برای ری بلیدینگ اپر جی آی بلید بیشتر از معاینات لابراتواری و کوموربیدیتی گرفته شده می باشه. یعنی مریضایی که یوریاش بلند می باشه انیمیا می داشته باشند در موقع ادمیشن مریضا هایپوتنشن می داشته باشند همچنان مریضایی که کوموربیدیتی مثل هارت فیلر لیور دیزیز و رنال فیلر می داشته باشند این مریضا ریسک ری بلیدینگ در نزدشان بلند می باشه. کال اسکورینگ سیستم که برای ری بلیدینگ در مریضای اپر جی آی بلید از او استفاده میشه معمولا اسکور 0 1 2 و 3 بیست آن عمر مریضا حالت شاک کوموربید کاندیشن تشخیص و علائم اندوسکوپی به مریضا داده میشه. البته مریضایی که عمرشان کمتر از 60 سال می باشه اسکور 0 مریضایی که عمرشان بین 60 تا 79 می باشه اسکور 1 مریضایی که بالاتر از 80 سال عمر می داشته باشن اسکور 2 برشان داده میشه. به می شکل مریضایی که در یک حالت شاک نمی باشن اسکور 0 مریضایی که تاکیکاردیا می داشته باشن اما شاک نمی داشته باشن اسکور 1 و مریضایی که در حالت شاک و تاکیکاردیا می داشته باشن اسکور 2 برشان داده میشه. همچنان کوموربید کاندیشن مریضایی که کوموربیدیتی نمی داشته باشن اسکور 0 مریضایی که کاردیاک و یا هارت فیلر می داشته باشن اسکور 2 مریضایی که رنال و لیور فیلر می داشته باشن اسکور 3 برشان داده میشه. اگر در معاینات اندوسکوپی کدام علائم اندوسکوپی بلیدینگ دیده نمیشه اسکور 0 و اگر که
علقات خون در معده مریضا دیده میشه، معمولا اسکور 2 به مریضا داده میشه. البته بعداً این اسکور با هم جمع میگردد. در این سلاید بر شما نشان میده که مریضایی که راکال سکورشان کمتر از 5 می باشه، ری بلیدینگ ریسکش معمولا 18%. اگر بالاتر از 6 می باشه، ریسک ری بلیدینگش بالاتر از 25% می باشه. همچنان مریضایی که راکال سکورشان بالاتر از 6 می باشه، مورتالتی از این مریضا تقریبا در حدود 15% می رسه. تیم دکتوران برای افغانستان افتخار دارند که در پهلوی شریک ساختن موضوعات تعلیمی جدید با نسل جوان در وطن، بایوگرافی پیشگامان طبابت در افغانستان را به معرفی می‌گیرند. ما از فامیل ها و نزدیکان این قهرمانان اصیل افغان خواهشمندیم که سوانح قطاران این بزرگان را با ما شریک سازند تا نسل‌های بعدی از این افتخارات آگاه گردند.